و که اهل بیت علیهم السلام. بفرمایید. سلام آقای اللهیاری. سلام علیکم یا علی یا علی. بفرمایید. برادر عزیز، من میخواستم در رد مسیحیت یه دلیل بیارم، میتونم؟ بفرمایید. مختصر جانم، مختصر بفرمایید. بله خیلی کوتاه میگم که برنامه ارزشمند شما به مسائل مهمتر برسه. من خونده بودم در جای مسیحی ها اشکال میکنم به مسلمان ها که مسلمان ها خشونت طلب هستن و عزاداری هاشون خیلی خشن هست و نمیدونم قمه میزنن و خودشان عزاداری میکنن. در مورد حضرت عیسی علیه السلام من همچین حرفی از مسیحی ها اول نشنیدم. شما اشتباه میگین. مسیحی ها همچین اشکالی برای مسلمان ها نکردن. نه زرنگی نکن. همچین چیزی من در بین مسیحی ها زندگی میکنم. بر علیه مسلمان ها همچین چیزی اصلا مطرح نشده که مسلمان ها بله دین باطلی چون عزاداری خشن میکنن. این حرف دجالیه هست که میخواد به مردم یاد بده که دیگران بر اشیان اشکال میگیرن به خاطر عزاداری. همچین چیزی اصلا نیست. خصوصا مسیحیان که خودشان از شیعیان بدتر عزاداری میکنن. خیلی خشن. خودشون به صلیب میبندن، مثلا با خار رو میگیرن، سیم هایی که خار داره به سر خود میبندن، به بدن خود میبندن، به پشت خود میبندن. عجیب و غریب. در فیلیپین، در تایلند، در جاهای مختلف بله اینجوری عزاداری دارن. لذا این حرف شما اشتباهه و همچین چیزی کسی بر علیه شیعیان نگفته. لذا درست نکنید، نبافید بر علیه عزاداری سید الشهدا علیه السلام. این مکر دجالیه هست چون اینها خودشون دشمن اهل بیت علیهم السلام هستند و هر سال عزاداران امام حسین علیه السلام را به شهادت میرسانند. بهانه‌شان عذرشان اینه که بله دیگران ما را بد میگه. بله اعمال شما هست که شما باعث بدنامی دین و پیغمبر شدید و آبروی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را بردید. دجال. نه اینکه عزاداری سید الشهدا، این آبروی دینه، این نمک دینه، بقای دین و استمرار دین به عزاداری سید الشهدا صلوات الله علیه، به مجالس سید الشهدا صلوات الله علیه، با زنجیر زنی، با سینه زنی، با قمه زنی، با اینکه روی آتش راه میرن، همه اینها باعث بقای دینه و این محبت حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم. اینا درک نمیکنن.